توی این سوال میگه که اگر یک حلقه‌ای روی یک میله قرار داشته باشه و نیروی پی بهش وارد بشه، مقدار نیروی پی رو هم داده، گفته 150 نیوتن و همینطور وزن رینگ رو هم داده 20 کیلو نیوتن باشه. اگر همچین وضعیتی داشته باشیم خب وزن هم روی چیز وارد میشه دیگه، روی مرکز سد یا مرکز جرمش وارد میشه. اگر همچین وضعیتی باشه این رینگ با زاویه تتا روی این میله قرار میگیره. سوال میگه که در این وضعیت اگر که با این نیروی پی و این وزن این حلقه در حال سر خوردن باشه، شروع سر خوردن باشه، ضریب اصطکاک رو بین حلقه و میله پیدا بکنید و همینطور زاویه تتا رو هم پیدا کنید. خب اگر نقطه‌ای که قرار حولش دوران اتفاق بیفته رو اسم گذاری بکنیم، مثلا این نقطه رو اسمشو بذاریم آ، اسمش رو بذاریم یه مثلا H بذاریم چون H نداریم توی صورت سوال، اسم این نقطه رو بذاریم H. ما الان اینجا یک نیروی وزن به خاطر وزن حلقه رو داریم که به نقطه G وارد میشه و نیروهای عمودی هم و اصطکاک هم اینجا قرار دارن روی این نقطه. اگر نقطه H گشت آورگیری انجام بشه، نیروهای اصطکاک و نیروهای عمودی عملا حذف میشن، پس گشت آور رو حول H میگیرم و مینویسم سیگما M حول نقطه H برابر با 0. خب چی داریم حول نقطه H؟ یک وزن داریم که وزن رو صورت سوال داده به ما 20 کیلوگرم، پس میشه 20 ضرب در 9.8 ضرب در فاصلش تا در اصل نقطه H. قطر داخلی رینگ رو داده، شعاعش رو 50 میلیمتر، پس این فاصله رو اگر من بخوام پیدا بکنم میشه 50 تا سینوس تتا، پس ضرب در 50 سینوس تتا بعد مساوی خواهد بود با حالا نیروی پی. نیروی پی رو داریم توی صورت سوال 150 تا 150 نیوتن ضرب در بازو. فاصلش چقدر هست؟ خب فاصلش میشه شعاع بیرونی در اصل این میله، این رینگ، یعنی 60 منهای با این قسمت، منهای قسمت داخلی، منهای 50 تا سینوس تتا، 60 منهای 50 سینوس تتا. خب میتونیم از این رابطه مقدار سینوس تتا و بعد خود تتا رو به دست بیاریم. مقدار تتا رو یک مرتبه من بنویسم، مقدار تتا میشه تقریبا 31.3 درجه. خب اگر مقدار تتا 31.3 درجه باشه، این نقطه تعادل هست و عملا تانژانت تتا برابر با در اصل ضریب اصطکاک میشه. تانژانت تتا یعنی تانژانت 31.3 درجه که میشه ممیز 609، میشه مقدار ضریب اصطکاک توی یاتاقان‌های ژورنال.